دیگر گفته است که السلام علیکم داملوی شیرینسخن، از نزد قبرستان میگذریم آدمان دستهایشان را بر رویهایشان میمالند. آیا این درست است یا نه؟ البته دعا در حق مرده ها و دعاء الاحیاء للاموات و صدقاتهم ان، دعای زنده ها برای مرده ها، صدقات زنده ها برای مرده ها نفع لهم، در عقاید ما و شما گفته می شود که فایده به آنها دارد. از این رو سوال میکنن که بخیل کی است؟ میگن بخیل کسی هست که به نزد یک قبرستان میگذرد در حق او دعا نمیکند. حالا هم که در او قبرستان همه ارواح مؤمن و مؤمنات، مسلم و مسلمات فقط محتاج یک کف دعا هستند. با اونها نه پول در کار است نه مال در کار است. با اونها لازم هم نیست که قبری او را زینتش بتنن، قبری او را به بالاش بینا کنن و خشتکاری کنن و در اوجا گرچه پنجره های زیبا بگیرن. اینا همه حرام هستند، اسراف هستند. همه اینها محتاج فقط یک کف دعا است، خلاص. او را دیگه پنجره کردن، گنبد کردن، او را فسان کردن ثوابی ندارد. برعکس همون پولی که در او اسراف صرف کردگی است در حرام، در نزد خدا و کننده او فردا روز قیامت جواب میتید. با او خشت به سنگ به ارماتور زنده محتاج است. آدم زنده محتاج است که در خاندانش را استفاده کنه. خانه های بسیار مسلمان ها شفر نداره، خانه های بسیار مردم فوندم نداره. همو سیمنت ارماتور بر در همو فقیر صرف بکو که او در حق مرده دعا کنه. مرده ته چی در کارو؟ بالاش زیبا میکنی، درونی را چی خبرداری که در درون چی حالت است؟ عمل نکرده باشد، در اسلام رو به خدا نه آورده باشد، نماز نخونده باشد، مست زده از دنیا گذشتگی باشد، او چی فایده داره؟ اگر هزار پنجره طلایی و در بالاش گنبد طلایی کنی، او یگان فایده به او نداره. اسراف است، حرام است. دعا کردن فایده به اونها دارد. یعنی بخیل همو انسانی هست که به نزد قبرستان میگذرد و در حق قبرستان دعا نمیکند. اونها چی؟ محتاج یک کف دعا هستند، محتاج صدقات هستند که به روح اونها میرسد. دعا کردن البته که هیچی هم که ندانست، خداوند میگه رحمت مغفرتشون کنه همه مؤمن و مؤمنات، مسلم و مسلمات. خدایا همه مرد زنی که در همه جا خوابیده از قبرهاشون پر نور بگردان، روحانیت همه اینها را شاد بگردان. همین قدر هم گفته نمیتونه، میگه دستاش بروش دعا میکنه گذشته میره.